سلام دوستان، من امین هستم از تیم امنیتی لینوکس آرمی و توی این ویدیو در خدمتتون هستم با آموزش DNS اسپوفینگ. خب دوستان ببینید DNS اسپوفینگ یعنی جعل DNS ها. خب قبل از اینکه بریم سراغ آموزش اول بریم ببینیم که DNS چیه. ببینید اینجا یه سایت هست به اسم iranhost.com که یه سری توضیحات رو در مورد DNS داده که میتونید ببینید، حالا همه شما مطالعه کنید. اما من واسه اینکه تایم ویدیو بالا نره و یه توضیح کوتاه بخوام داده باشم باید بگم که شما یه کاربر رو در نظر بگیرید، میاد دو سرچ میکنه google.com، میاد از روی آی پی اون سایت گوگل، میاد از روی آی پی سایت گوگل رو واسهش میاره بالا، که حالا هر سایت هم یه آی پی جداگونه داره دیگه. و به همین صورت مثلا شما یکی میاد سرچ میکنه instagram.com، میره سراغ آی پی و سایت اینستاگرام رو واسهش میاره بالا. حالا ما میخوایم چی کار کنیم؟ ما میخوایم یه کاری کنیم که اگه کاربر، حالا هر کسی تارگتمون اومد وارد کرد google.com یا instagram.com، به جای اینکه بره و سایت اصلی واسش بالا بیاد، اون سایتی که خودمون تعیین میکنیم واسش بالا میاد بالا. مثلا وقتی سرچ کرد instagram.com، فیک پیج ما، صفحه جعلی ما واسش بیاد بالا. خب چطوری این کار این پلن رو عملی میکنیم؟ ببینید توی ویندوز یه مسیری هست، توی درایو سی، ویندوز و سیستم CO2 درایورز و ETC. من اینو کپی میکنم و وارد دیس پی سی میشم، همون کامپیوتر، و این آدرس رو وارد میکنم. خب ببینید اینجا یه سری فایل هست، یه فایل هست به اسم هاستس. اینو با نوتپد یا حالا هر ادیتوری باز میکنم. ببینید اینجا آی پی قرار میگیره، یه خورده فاصله و اسم اون سایت. حالا من که فیک پیج ندارم، پس میام و یه پینگ از با CMD میام یه پینگ از سایت سافت 98 میگیرم. میخوام وقتی کاربر وارد کرد instagram.com، به جای که سایت اینستا واسش بیاد بالا، بیاد و سایت سافت 98 واسش بیاد. پس من اینجا میام پینگ میگیرم از سافت 98 داتایار. خب من اینجا کنترل سی رو میزنم و اینو کپی میکنم، اینو میبندمش، آی پی رو این قرار میدم و دامینم میگم www.instagram.com. خب میگم اگه کاربر اومد اینو وارد کرد، برو سراغ این آی پی. اینو سیوش میکنم و میام توی مرورگرم اینجا وارد میکنم www.instagram.com. ببینید به جای اینکه بره سراغ سایت اصلی، اون سایت اینستاگرام، اون سایت صاف 98 که ما تعیین کرده بودیم واسهش اومد بالا. یا مثلا ببینید الان اینجا 1000 بارم سرچ کنه instagram.com، بازم سایت سافت 98 داتایار واسش میاره بالا. خب این که فقط این حالا کار در صورت عملیه که شما به اون سیستم تارگتتون یا دسترسی فیزیکی دارید، مثل من که الان اومدم این کار انجام دادم، یا یه سیشن از این سیستم تارگت دارید. توی جلسه بعد میایم با برنامه اترکپ، بازار اترکپ بدون دسترسی فیزیکی و سیشن داشتن از سیستم تارگت میایم این کار رو انجام میدیم که توی کالی لینوکس موجوده.
امیدوارم از این ویدیو هم لذت کافی رو برده باشید و توی راههای درست و قانونی ازش استفاده کنید. خدا نگهدارتون.